سلام سلام، احوال شما چطورین؟ خوبین؟ خسته نباشین. امیدوارم ویدیوهای قبلی رو نگاه کرده باشین، استفاده کرده باشین. لایک و کامنت و سابسکرایب هم یادتون نرفته باشه. منو به دوستاتون معرفی کنید لطفاً اگه دوست داشتین، خوشتون اومده از ویدیوها. امروز بچه‌ها یه مبحث بسیار بسیار مهم رو میخوایم بگیم. خیلی خیلی هوش و حواسا رو جمع کنیم. انرژی الکتریکی مصرفی رو میخوایم بگیم و توان الکتریکی مصرفی. انرژی الکتریکی مصرفی خیلی بچه‌ها کمیت مهمیه، از این لحاظ که شما هر ماه دیدین روی کنتور برقتون یه عددی مشخص میشه، یعنی میزان مصرف انرژی الکتریکی شما رو کنتور برق خونه هاتون چیکار میکنه؟ اندازه میگیره. هر ماه یه نفر از طرف اداره میاد، اداره برق، و این عدد رو میخونه و میزان برق شما رو که مصرف کردین محاسبه میکنه و یه عددی تعیین میکنه برای نرخ برق مصرفی شما. میخوایم ببینیم بچه‌ها چجوری میشه که این انرژی الکتریکی مصرفی ما، یعنی مقدار انرژی الکتریکی که ما از برق شهرداری میگیریم و کم میتونیم بکنیم یا زیاد. اگه بتونیم کمش کنیم، هم به اقتصاد خانوادهمون در واقع کمک کردیم و همین که چیکار کردیم بچه‌ها، ما به محیط زیستمون کمک کردیم. پس اول بفهمیم به چه عواملی بستگی داره، چجوری میتونیم کمش کنیم، چجوری میتونیم زیادش کنیم. براتون اینجا نوشتم انرژی الکتریکی مصرفی این علامت تناسب بستگی داره یا متناسبه با 3 عامل. اولین عامل که از همه اهمیت بیشتری داره بچه‌ها، مجذور یا تواندو جریانه. یعنی اگه شما شدت جریان تو هر وسیله‌ای، مثلا فرض کنید 10 آمپره، انرژی الکتریکی اون وسیله 100 برابر میشه، چون 10 به توان 2 میرسه. یا فرض کنیم مثلا اگر که 20 برابر باشه شدت جریانی که از یه وسیله نسبت به وسیله دیگه داره میگذره، انرژی الکتریکی مصرفیش 400 برابر میشه، به توان 2 میرسه. پس این عامل خیلی اهمیت داره. اونایی که تو خونه هاشون روسترهای پرشاخه با تعداد لامپ‌های خیلی زیاد و لامپ‌های پرمصرف استفاده میکنن، اینجا حواسشون باشه این دارن انرژی الکتریکی مصرفی رو خیلی خیلی زیاد میکنن به دلیل اینکه شدت جریان بالاست. یا یه وسیله هایی مثل بچه‌ها ماشین لباسشویی، ماشین ظرفشویی، اینا شدت جریانی که ازشون میگذره خیلی بالاست، پس مصرف برقشون خیلی زیاده. دومین عامل مقاومت هر وسیله است. یه وقتایی ما سعیمون بر اینه که مقاومت وسیله رو کم کنیم، پایین بیاریم، میتونیم، ولی بعضی وسیله ها مثل اتو، سماور برقی، کتری برقی، سرخ‌کنار، همشون در واقع دارن انرژی الکتریکی رو به گرما تبدیل میکنن. یعنی چی؟ یعنی من اصلا میخوام کلا مقاومت رو بالا ببرم که انرژی الکتریکی من به دلیل مقاومت زیاد تبدیل بشه به چی؟ گرما. اونو دیگه کارش نمیشه کرد، مقاومت بالاست توی اتو، پس حتما مصرف برقش هم خیلی زیاده. بهتون میگن تو زمان اوج مصرف یا پیک مصرف برق شما بهتره که از این وسیله ها استفاده نکنید. امروز دلیلش رو فهمیدید. سومین عامل که اهمیت خیلی زیادی داره با زمانه بچه‌ها، بعضی وسیله ها مثل یخچال فریزر خونمون، بعضی اوقات حتی تلویزیونامون دائما روشنن، یعنی هیچ وقت خاموش نمیشن. یخچال فریزر رو هیچ وقت شما از برق نمیکشین، هیچ وقت خاموشش نمیکنین. پس خیلی مهمه که این یخچال فریزری که خریداری میکنین موقع خریدش برچسب انرژی داشته باشه. برچسب انرژی چی میگه؟ میگه میزان مصرف انرژی توی مثلا این وسیله چقدر زیاده، آیا بهینه سازی شده یا نشده. دیدید مثلا میزنه A2 پلاس، A3 پلاس، اینو به شما معرفی میکنه، یعنی میگه من اینو بهینه سازی کردم، مصرف برقش آوردم پایین. پس فهمیدیم این 3 تا عامل به انرژی الکتریکی مصرفی وابستن. اگه من بخوام محاسبه کنم انرژی الکتریکی مصرفی رو، کافیه این 3 تا عامل رو در هم چیکار کنیم؟ ضربشون کنیم. مقاومت ضرب در مجذور جریان ضرب در زمان. این میشه یه فرمول. ما توی مبحث انرژی الکتریکی مصرفی و همینطور توان بچه دستمون خیلی بازه، تعداد فرمولایی که داریم خیلی زیاده، چون میتونیم بر اساس فرمول قانون یه تغییراتی توی اینا بدیم و به فرمولای جدید برسیم. مثلا فرمول بعدی که میتونیم داشته باشیم اینه U مساوی V ضرب در I ضرب در چی؟ T.
یعنی اگر توی مسئله ولتاژ داشتی، جریان داشتی، زمان بهت داده بود، برو از این استفاده کن. اما اگه مقاومت و جریان و زمان داشتی، برو از این یکی انرژی رو به دست بیار. بعضی وقتا بچه‌ها از من میپرسن خانم ما نمیدونیم کدوم فرمول به دردمون میخوره، از کدوم الان باید استفاده کنیم؟ میگم تنها چیزی که به شما کمک میکنه نوشتن داده هاست. یعنی بنویس تو مسئله چی بهت داده، ولتاژ داده، جریان داده، مقاومت داده، زمان داده و چی ازت میخواد. اون وقت میتونی حدس بزنی کدوم فرمول به دردت میخوره. و سومین فرمولی که برای انرژی الکتریکی مصرفی داریم بچه‌ها اینه: V به توان 2 به روی R ضرب در T. یعنی ولتاژ رو اول به توان 2 برسون، به مقاومت تقسیم کن و در زمان ضربش کن که چی به دست بیاد؟ انرژی الکتریکی مصرفی بر حسب ژول. حالا حتما براتون نمونه سوال حل میکنم، ولی اول با توجه به اینکه انرژی الکتریکی مصرفی رو فهمیدیم و خیلی مربوط میشه به توان، بیایم راجع به توان الکتریکی مصرفی هم صحبت کنیم. توان الکتریکی مصرفی بچه‌ها با پی نشون داده میشه، واحدش چیه؟ واته. و کلا اگر دقت کرده باشین روی مثلا جارو برقیاتون بزرگ یه عددی نوشته بر حسب وات، کنارش W گذاشته، مثلا نوشته 3000 وات، 2000 وات یا هر عددی. این داره قابلیت یا توانایی انجام کار اون وسیله رو میگه. هرچی این وسیله توانش بالاتر باشه یعنی توانایی انجام کارش بیشتره، یعنی تو زمان کمتری شما میتونین یه کاری رو انجام بدین. مثلا رو جارو برقی اینه نوشته 3000 وات، یعنی در هر 1 ثانیه 3000 ژول انرژی مصرف میکنه و توانایی انجام کارش 3000 واته. پس با توجه به اینکه توان یعنی انرژی الکتریکی مصرفی در واحد زمان، یادتون هست ما میگفتیم که هر وقت کمیت فیزیکی به زمان تقسیم بشه یعنی داریم اونو چیکار میکنیم؟ آهنگ انرژی مصرفی رو داریم پیدا میکنیم. کلمه آهنگ رو برای وقتی میشنویم که اون تقسیم شده باشه به چی بچه‌ها؟ زمان. خب با توجه به تعریف توان و اینکه انرژی در واحد زمان میشه توان، پس من میتونم 3 تا فرمول با توجه به فرمولای انرژی حالا برای چی بسازم؟ توان. اولیش که با توجه به فرمول بود، توان واحدش واته، انرژی ژول، زمان ثانیه است. پس ژول بر ثانیه معادل چیه بچه‌ها؟ واته. بریم با توجه به فرمول 1 اگر من اینو تقسیم بر T یعنی زمان بکنم، خب زمان رو با هم خط میخوره. اولین فرمولی که ما برای توان به دست میاریم البته از اینجا که میشه در واقع دومین فرمولمون، میشه R ضرب در I به توان 2. T با T چی شد بچه‌ها؟ خط خورد، ساده شد. یا مثلا برای این اگر به T تقسیم کنیم این دفعه فرمولمون میشه P مساوی V ضرب در I. این آسون ترین فرمول توانه. یادتون باشه این خیلی کاربرد داره چون نه توان داره نه تقسیم. و چهارمی که از این فرمول به دست میاد اگه دوباره به T تقسیمش کنید، توان میشه اختلاف پتانسیل تقسیم بر چی بچه‌ها؟ مقاومت. پس من توی مسئله و ویدیو امروز به شما در واقع 7 تا فرمول دادم. باید بگیم وای چقدر حالا این تعداد فرمولا زیاد شد، چقدر الان سخت حفظ کردنش. میگم راست میگه، اما یه کاری واسه ساده شدنش هست. شما اینا رو اگه حفظ باشید دقیقاً این فرمولا همین 3 تاست، ولی کافیه تیشو چیکار کنی؟ حذف کنی. یا اگه اینو حفظی کافیه یه تی در اینا ضرب کنی که فرمولای چی به دست بیاد؟ انرژی به دست بیاد. و اینم که تعریف توانه که حتما خوب بلد باشین. امیدوارم که ویدیو امروز براتون مفید بوده باشه و استفاده کرده باشین. تو ویدیو بعدی میخوام راجع به همین در واقع توان و انرژی بهتون مسئله بدم و مسئله با هم کار کنیم، ببینیم چجوری مسئله های توان و انرژی حل میشن. خسته نباشین. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. قربون شما. خدا نگهدار.